رفقا سلام. سیستم توربوشارژ یکی از سیستم‌های بسیار مهم در افزایش تراکم حجمی هوای ورودی هستش. توی این ویدیو قراره به صورت کامل سازوکار توربوشارژ رو خدمتتون توضیح بدم، از عملکرد اون، نحوه کار اون و قطعات مربوط به سیستم توربوشارژ و وظایف اونها رو بررسی کنیم و همچنین نکاتی در این باره میخوام خدمتتون عرض کنم که شاید تا الان نشنیدید. پس این ویدیو رو تا انتها با من همراه باشید. خب دوستان، برای اینکه متوجه بشیم توربوشارژ در موتور EF چجوری کار میکنه، من درب موتور رو باز میکنم، برمیدارم و مرحله به مرحله با هم میریم جلو. در موتورهای توربوشارژ مدار هوارسانی ابتداءً از فیلتر هوا شروع میشه که درون هواکش قرار داره و مکانش اینجاست. در همه موتورها فیلتر هوا و در واقع هواکش به دریچه گاز متصل میشه، اما در موتور توربوشارژ هوا بعد از عبور از فیلتر هوا وارد این ورودی میشه و در این ورودی هوزینگ توربوشارژ توسط پره‌ها این هوا مکیده میشه و فشرده میشه و با فشار در ادامه مسیر حرکت میده. خب توربوشارژ از دو قسمت تشکیل شده، یکی کمپرسور که در واقع هواکش به اون متصل میشه و بعد از اون توربین هستش که در مسیر گازهای خروجی قرار داره. وظیفه کمپرسور خب فشرده کردن هوای ورودی هستش. توربین هم یک ساختاری در واقع مثل کمپرسور داره و داره یک پروانه هستش، اما با این تفاوت که در مسیر گازهای خروجی قرار داره، یعنی دودی که خارج میشه از در واقع موتور از این پرها رد میشه و در ادامه از کاتالیس و اگزوز خارج میشه. اما اتفاقی که اینجا میفته وقتی گازهای خروجی باعث در واقع چرخیدن پروانه و چفت ورودی توربین میشه، باعث میشه که کمپرسور هم شروع به گردش کنه و هوا رو با فشار انتقال بده و وارد موتور کنه. خب هوایی که وارد توربین میشه هم به دلیل اینکه در مجاورت اگزوز و توربین قرار داره داغ میشه و همین که فشرده شده در واقع حرارت و دمای اون بالا میره. بنابراین این باعث میشه که راندمان حجمی موتور پایین بیاد. به همین خاطر قبل از اینکه این هوا وارد موتور بشه باید خنک بشه و هوا از طریق اون لوله‌ای که این زیر قرار داره از تو کمپرسور وارد در واقع قسمت اینترکولر میشه، از زیر وارد میشه و به قطعه اینترکولر میرسه. بجز رادیاتور موتور و کندانسور، یک قطعه دیگه به نام اینترکولر برای خنک کردن هوایی که توربوشارژ رد میشه به وجود اومده در خودروهای توربوشارژ که قسمت جلو قرار داره. ببینید این دقت کنید پروانه های فن و بعد از پروانه های فن شما میتونید در واقع کندانسور کولر رو ببینید و بعد از کندانسور کولر هم که رادیات کولر هست، رادیات خودرو هستش که این قسمت مشاهده میکنید، اما یک رادیات اضافه هست این قسمت که اینترکولر هستش. در حال خودروهای با موتور EF زیر پلاک اگه نگاه کنید مشاهده کنید. خب اما دلیل این که اینترکولر در جلوی در واقع هر دو تا رادیات، یعنی هم کندانسور هم رادیات خودرو موتور قرار داره اینه که در اولویت قرار داشتن خنک شدن هوای ورودی به موتور هستش، چرا که باعث افزایش راندمان موتور میشه. پس اینی که اینترکولر در جلوی اون دو رادیاتور وجود داره اینه که اولا خب اهمیت بالایی داره، دوما اگر اون دو مورد یعنی رادیات موتور مثلا جلوتر باشه، چون داغ‌تر از این اینترکولر هستش و هوای خارج شده بعد از چرخش فن برخورد میکنه به اینترکولر یا حالا کندانسور، باعث میشه که خنک‌کاری هوای ورودی درست انجام نشه و از طرفی خب هوای ورودی به موتور خنک‌تر از مایع در گردش در موتور هستش که در رادیاتوره، بنابراین تاثیر چندانی روی خنک نشدن یا
دیر خنک شدن بقیه رادیاتور نداره، بنابراین اینترکولر در جلوی ورود رادیاتور قرار میگیره. اما خب نکته‌ای که هستش اینه که در واقع اینترکولر یا این رادیاتور یک رادیاتوری از نوع هوا به هوا هستش. ببینید از درون این رادیاتور و در واقع لوله‌های این رادیاتور هوا رد میشه و توسط هوایی که برخورد میکنه به از محیط بیرون اینترکولر خنک میشه. مثل رادیات موتور آب از درونش رد نمیشه، بلکه هوای که قرار وارد موتور بشه از اون رد میشه. هوایی که توسط اینترکولر خنک میشه توسط این لوله ضخیم در این قسمت موتور به بالا میاد و از این قسمت وارد میشه به لوله واسط و در ادامه وارد دریچه گاز میشه. خب که در اینجا هم اگه دقت کنید یک سنسور فشار و دمای هوای ورودی قرار داره که حالا توضیحاتش هم میدم. این هم دریچه گاز که این لوله بهش وصل میشه. خب همونطور که مشاهده میکنید دریچه گاز در موتورهای توربوشارژ برعکس بقیه موتورها در سمت در واقع شاگرد قرار داره و بعد از اینکه هوا وارد میشه از دریچه گاز وارد مانیفولد میشه و وارد سیلندر میشه. خب اگه دقت کنید یک سنسور فشار و دمای دیگه هم روی مانیفولد هستش که توضیحاتشو بازم خدمتتون عرض می‌کنم. خب نکته که می‌خوام خدمتتون عرض کنم در موتورهای توربوشارژ خلأ مانیفولد در زمانهایی که فشار توربوشارژ بالاه از بین میره. در موتورهای تنفس طبیعی همونطور که می‌دونید بر اثر مکش پیستون‌ها درون مانیفولد خلأ ایجاد میشه. اما در موتورهای توربوشارژ زمانی که توربوشارژ تحت فشار قرار میگیره خلأ داخل مانیفولد وجود نداره و حتی فشار هوای اضافه در داخل مانیفولد ایجاد میشه. به همین دلیله که یک سری از عملکردهای خلایی مثل عملکرد بوستر ترمز از بین میره. خب برای رفع این مشکل در برخی موتورها در واقع یک پمپ برقی ایجاد خلأ به وجود اومده، اما در موتور F7 توربوشارژ این پمپ وجود نداره و مکانیزمی که طراحی کردن به این شکل هستش. خب اگه دقت کنید شلنگ بوستر یک سر اون مثل بقیه موتورها متصل هستش به بوستر، ولی در سر دیگه مکانیزمی طراحی کردن که خدمتتون عرض می‌کنم. خب حالا این خلأ رو چطور تأمین کنیم؟ این خلأ در زمانی که موتور در جا کار میکنه کاملا استاندارد از مانیفولد هوا تأمین میشه، چون دریچه گاز بسته است و در واقع به صورت کامل میتونه خلأ تأمین بشه. حالا فرض کنیم ما پدال گاز رو فشار دادیم، توربو عمل کرد و فشار و خلأ داخل مانیفولد از بین رفت. در این حالت دقت کنید یک شلنگی اینجا قرار داره که توسط یک سراحی به این قسمت که شلنگ بوستر قرار داره متصله. ببینید اینو من تکون میدم، ببینید این شلنگ متصله به بوستر. خب که این قسمت هواکش قرار داره، یعنی قسمت بالا در قسمت خلایی در واقع فیلتر هوا که اگه دقت کنید این قسمت بالای هواکش هست، یعنی هوای ورودی از هواکش رد میشه و این قسمتی که متصل هستش به در واقع کمپرسور توربوشارژ و خلأ وجود داره در این قسمت متصل هستش. خب این چیه و به چه در زمانی که توربوشارژ کار میکنه خلأ درون مانیفولد از بین میره، اما از مسیر بعد از فیلتر هوا تا ورودی کمپرسوری که توربوشارژ داره و این قسمت یک مقداری خلأ وجود داره که از همین خلأ برای بوستر ترمز استفاده میشه. خب اینجا یک نکته هستش، دقت کنید اگر در موتورهای توربوشارژ در زمان درجا مشکل ترمز داشتیم حتما این لوله‌ای که مستقیم به مانیفولد بسته رو چک کنیم و اگر در حالت تخت گاز یا در هنگامی که توربوشارژ وارد عمل شد مشکل ترمز داشتیم حتما این شلنگ اتصالات اون و حتی این سوپاپ یک طرفه رو در واقع بررسی کنیم. به جز بوستر ترمز ما برای از خلایی که درون مانیفولد ایجاد میشه دو تا استفاده دیگه هم می‌کردیم. اگه یادتون باشه یکی برای بخارات روغن و دیگری برای
بخارات بنزین. خب در این قسمت نگاه کنید، یک قسمت دیگه اینجا هستش که در واقع مربوط به این قسمت، خب مربوط به این لوله که متصل به سیستم بخارات روغن سایکلون وصل میشه به اینجا. این قسمت هم که خروجی این مجموعه هستش، این قسمت خروجی این مجموعه هستش و این وسطی هم که از شیربرقی کنیستر و کنیستر. خب در حالت عادی کارکرد عادی موتور برای در واقع ورود بخارات و بخارات روغن و بخارات بنزین خلأ مانیفول کافیه، چون دریچه گاز بسته است. اما زمانی که توربوشارژ کار میکنه چه اتفاقی میفته؟ در اون زمان هم زمانی که توربوشارژ کار میکنه، اولا یک سوپاپ یک طرفه اینجا گذاشته شده که در واقع فشار توربوشارژ وارد نشه و به صورت یک طرفه عمل کنه. اما در اون زمان هم عین بوستر ترمز باید از خلایی که از مسیر هواکش تا ورودی کمپرسور توربین وجود داره استفاده میشه. و اگه دقت کنید این لوله یک سمت این لوله متصل میشه به این در قسمتی که خلا وجود داره و یک سوپاپ یک طرفه هم روی اون هستش. در واقع همون عملکرد بوستر ترمز که بوستر از این قسمت خلا میگیره موقعی که توربوشارژ عمل میکنه و بخارات بنزین و بخارات روغن هم خلایشون رو در زمانی که توربوشارژ عمل میکنه از این قسمت. پس چی شد؟ یه بار دیگه میگم، زمانی که در جا هستش و خلا در منفوذ هستش، مسیر بخارات بنزین و بخارات روغن این هستش که سوپاپ یک طرف. اما زمانی که اینجا خلای وجود نداره و مکش اینجا صورت نمیگیره، قاعدتا مسیر بخارات و بخارات روغن و بخارات بنزین به ورود به این قسمت هستش چون خلا وجود داره. نکته دیگه که بخوام خدمتتون عرض کنم، در یک تفاوتی بین موتورهای توربوشارژ در EF7 و موتورهای تنفس طبیعی وجود داره، اونم که حذف شدن سیستم CVT هستش. چرا؟ چون CVT برای افزایش راندمان حجمی موتور بوده دیگه به وجود اومده و سازنده با توجه به اینکه خود توربوشارژ و راندمان اون بالا هستش اقدام به حذف این سیستم در موتورهای توربوشارژ کرده. همونطور که دقت می‌کنید نه چرخدنده CVT و نه در واقع شیر OCV وجود داره. این هم سنسور میلسوپاپ و از اطلاعات این سنسور فقط برای پاشش تکی انجکتورها استفاده از سنسور میلسوپاپ و در واقع استفاده برای کنترل سیستم CVT از این سنسور نمیشه. خب تفاوت دیگه که موتور توربوشارژ با موتور تنفس طبیعی داره، تعداد سنسورها و نوع کارکرد و در واقع کالیبراسیون سنسورها متفاوت. اولیش اینه که این سنسور فشار و دمای هوای ورودی مانیفول هستش که تفاوتی که با در واقع موتورهای تنفس طبیعی داره اینه که این سنسور رنج اندازه‌گیری فشار و دمای بالاتری را داره، چرا که توربوشارژ هم فشار هوا بالاتر هم دمای هوا بالاتر هستش. همچنین یک سنسور دیگه وجود داره به نام سنسور فشار کمکی توربوشارژ هستش که این سنسور فشاری که توسط توربوشارژ تولید میشه هم برای ECU ارسال میکنه. این سنسور در موتورهای تنفس طبیعی قاعدتا وجود نداره. تفاوت این دو تا سنسور چیه؟ ببینید این سنسور فشار و دمای هوای مانیفول رو اندازه‌گیری میکنه چه توربوشارژ کار بکنه یا انجام نده. اما این سنسور فشار که توربوشارژ ایجاد میکنه و فشار هوایی که توربوشارژ ایجاد میکنه رو اندازه‌گیری و ECU ارسال میکنه. واقع این سنسور مرجع مستقیمی برای کنترل پاشش سوخت هستش، اما این سنسور فقط برای کنترل فشار هوایی که توربوشارژ ایجاد میکنه کارایی داره. خب زمانی که این سنسور فشار بالا رو در واقع اطلاع داده به ECU با عملگری که روی توربوشارژ وجود داره فشار رو محدود میکنه و یا زمانی که به یک باره فشار توربوشارژ بالا میره با بسته شدن به یک باره دریچه گاز میاد عملگر بولاف رو فعال میکنه برای جلوگیری از آسیب دیدن در واقع لوله هامون. عملگر بولاف هم این قسمت قرار داره. خب این قطعه در مسیر خروجی هوا از اینترکولر و ورود به دریچه گاز قرار داره. چی کار میکنه این عملگر؟ زمانی که بر اثر بسته شدن یک باره دریچه گاز
فشار درون این لوله افزایش پیدا میکنه. خب ECU توسط شیر برقی براق میاد فعالش میکنه این شیر برقی رو و مسیر خروجی هوا رو میبنده و یک مسیر جایگزین برای خروج این فشار هوا ایجاد شده که این لوله هستش و مستقیم این فشار رو دوباره برمیگردونه به در واقع مسیر هواکش. پس دقت کنید اگر یک بار دریچه گاز بسته بشه به قدری فشار بالا که ممکنه لوله ها آسیب ببینه. ECU این عملگر رو فعال میکنه این شیر برقی را و باعث میشه که از یک مسیر دیگر این فشار خارج بشه و به مسیر هواکش وارد بشه. خب قطعه بعدی که میخوام خدمتتون عرض کنم در سیستم توربوساز این قطعه هستش که عملگر دسکیت یا شیر هدررو هستش. زمانی که توربوشارژ کار میکنه دور این در واقع کمپرسور به دلیل اینکه یک عملکرد سانتریفیوژی داره بسیار بالا میره و این شیر که یک در واقع مسیر گذری هستش که به هوزینگ کمپرسور وصل هستش این دور موتور رو کنترل میکنه و این فشار در واقع بالا رو کنترل میکنه تا یه حدی بیشتر از اون بالاتر نره و آسیب به توربوشارژ وارد نشه. خودش به یک شیر برقی متصل هستش و در واقع این شیر برقی با این لوله کوچیک به این خلا هسته که در واقع باعث کنترل اون دسکه. یک سنسور دیگه هم در واقع موتورهای توربوشارژ وجود داره. سنسور دمای هوای ورودی هستش. ECU از اطلاعات این سنسور برای محاسبه دقیق‌تر میزان هوای ورودی به موتور استفاده میکنه. اما یک نکته خیلی مهم خدمتتون عرض کنم، لوله های فشار قوی توربوشارژ باید آببندی کامل شده باشه. اگر این بست ها یا این آببندی صورت نگیره به صورت کامل، اولا فشار به درستی اندازه‌گیری نمیشه، دوما توربوشارژ عملکرد مناسب نداره و سوم ممکنه آسیب به خود لوله ها و سیستم توربوشارژ وارد کنه. پس در هر گونه باز و بسته کردن این بست ها و در واقع این قطعات دقت کنید. حتی زمانی که این سنسور رو میخواید باز کنید باید دقت کنید که درست چیپ بسته بشه و هیچ گونه خروج یا ورود هوایی درون این لوله ها نداشته باشه. این لوله ها از این قسمت شروع میشه، از قسمت دریچه گاز شروع میشه تا تمام این لوله هایی که میبینید تا برسه به سمت در واقع توربوشارژ و کمپرسور و حتی اینترکولر. نکته مهم دیگه هم اینه که تعویض فیلتر هوا در موتور توربوشارژ هستش. ببینید فیلتر هوا باید حتما تعویض بشه، چرا که پره های کمپرسور ممکنه در صورتی که ریزگرد یا قطعات جرمی وارد بشه دچار شکستگی بشه و همین خسارت فراوانی وارد کنه. از طرفی تعویض روغن مناسب خودرو، شما موتورهای توربوشارژ باید یک روغن با گرانروی مناسب 540 یا 1040 SN باشه، چرا که توربوشارژ هم عملیات خنکاییش توسط روغن موتور صورت میگیره و حتما باید روغن موتور رو به موقع تعویض کنید، چرا که باعث آسیب دیدن یا کم شدن روغن موتور میشه. حرارت توربوشارژ باعث میشه که حرارت روغن موتور بالاتر میره. از طرف روغن موتور یکی از عواملی که باعث میشه حرارت توربو و در واقع توربین پایین بیاد. همچنین در موتورهای توربوشارژ شمع‌هایی که باید استفاده کنید حتما شمع‌های سوزنی مرغوب و اصلی باشه، حالا پلاتینیوم یا ایریدیوم، چرا که در غیر این صورت مصرف خودرو در شمع‌های معمولی بالاتر میره و از طرفی اون شتاب و توانایی لازم را برای ایجاد جرقه شما نمیبینید از شمع‌های معمولی. همچنین سرویس دوره‌ای توربوشارژ یکی از در واقع کارهایی که باید حتما در این موتور انجام بدید و به صورت دوره‌ای سرویس انجام بدید. اون واشرهای در واقع توربوشارژ، واشرهای اگزوز، اینا همه حتما باید به موقع تعویض بشن. سرویس دریچه گاز رو به موقع انجام بدید. فیلتر هوا و مسیرهای هوا رو چک کنید که دچار کثیفی و جرم نباشه. خب دوستان اینم از سیستم توربوشارژ موتور EF7. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. اگر نکته‌ای بوده که من اشاره نکردم یا سوالی در ذهنتون هست حتما برای من کامنت کنید. این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتون هم بفرستید. موفق و مایل و پیروز باشید.